اولین نمایشگاه من یک نمایشگاه 2 نفره بود در تالار عبید دانشکده هنرهای زیبا با مسعود سعددین. ما با هم، من از مراسم زار کار کرده بودم، اون هم یه مسافرت بندر عباس کرده بود، اونم مثلا طراحی بود. طراحی هم چاپ کرده بودیم و مجانی میدادیم به مردم. اصلا همون دوران دانشگاه اینا خیلی اکسپرسیونیستی بود کارای من. من به شدت به فضاهایی که آدمای غیر معمول مثلا بیمارای روانی، من خیلی تو بیمارستانای روانی میرفتم، اونجا کار میکردم یا فقط میدیدم بعد میومدم کار میکردم. خیلی دلم میخواست به شهر نو برم، البته نشد آخرش برم، ولی اون موقع به تیپ خیلی توجه میکردم و بعد شروع کردم یه سری به طبیعت نزدیک شدن. با رنگ روغن بود اون موقع، پورترهایی که خیلی نزدیک به واقعیت بود کار کردم و طبیعت بیجان که یاد بگیرم، رنگ رو یاد بگیرم. کم کم خب فضای فکریم عوض شد، زندگی من همطور پیش میرفت، خودم در حال تغییر بودم. از سالهای بعد از جنگ من کارهای اسطوره‌ایم شکل گرفت. اتفاقایی که در اطراف من میافتاد همیشه من رو به این فکر فرو میبرد که چطور بشر میتونه یک همچین فاجعه هایی رو به بار بیاره. اینا هی منو میکشون به اون اصل خود انسان که تو اسطوره ها وجود داشت. انگار از بطن وجود بشر شما اون تقابل رو انگار میدیدی. اون باعث شد، من فکر کنم جنگ خیلی موثر بود، ولی اون جنبه های اومانیستی که تو وجودم بود هیچ وقت تغییر نکرد، فقط اون قالب عوض شد. و یک کتاب اردویروف نامه افتاد دستم که خیلی شبیه دانته بود. زمان مدرسه من دانته رو خونده بودم که اونم خیلی باعث شد من به طرف نقاشی برم. مثلا رفتم تخت جمشید، بعد از سالها دیدم اون فضای اونجا رو من خیلی تاثیر گذاشت، نقش برجسته ها و اینا. یه ذره جنبه‌های اسطوره‌ای پیدا کرد کارم، نه که بگم صرفاً الانم کارم می‌بینی یا اسطوره ساختم یا از اسطوره‌های قدیمی استفاده کردم، ولی اون جنبه‌های اومانیستی تو کارم هست. حالا یه ذره بیشتر به عناصر تصویری توجه کردم دیگه بعد از اون، چون سنم هم رفته بود بالاتر، آرامتر شدم، بیشتر توجه میکردم به ترکیب بندی، به بافت و خط و همه چی بیشتر توجه داشتم. من یه مدت کلاژ رو شروع کردم به دلیلی. من چون خیلی رئال یه مدت کار میکردم، دلم خواست این فضا رو بشکنم. یعنی هر کاری میکردم نمیتونستم از این فضا بیرون بیام، تا اینکه تصمیم گرفتم تو یه کاری که داشتم انجام میدم که باز در مورد زن بود و اون حال خاصی داشتم که گفتم بهترین کار اینه که من پالتمو تیکه تیکه کنم و بچسبونم به این بومم، برای اینکه نزدیکترین چیز به یه نقاش پالتشه و انگار تیکه دادی، تیکش میدی به قلبه و به قفسه سینه.
و این خیلی حس داره توش. گفتم اینو تیکه تیکه میکنم میچسبم. باید نشون بدم که من یک چیزی از وجودم داره از هم میپاچه. اینو کلاژ کردم و دیدم چقدر اون فضای واقعی راحت تونستم بشکنمش و دیگه از اون به بعد یاد گرفتم که بدون اینکه کلاژ بکنم این کار رو انجام بدم. یعنی اون یه مقدار درس داد به من اون کلاژ. مینیاتور رو من سالایی که هنرستان بودم مینیاتور میکشیدم. آقای فرشچیان معلم ما بودن و خب بچه سال بودیم. با اینکه به من گفته بودن کپی، من کپی نکردم. من رفتم خودم یه طراحی کردم از زال و سیمرغ. خیلی دوست داشتم این موضوع رو. یه کار خیلی بزرگی هم انجام دادم و چند سال پیشم اتفاقاً زال و رودابه رو کار کردم. کار 3 لته‌ای بود که رودابه بهش اضافه شده بود. بعد از این همه سال که مثلا 15 سالگی اونو کار کردم. ولی برای من عشقای افسانه‌ای بیشتر چون جنبه تراژیک داشت من اینا رو کار کردم. تو نمایشگاه قبلیم یه چند تا کار کردم از شیرین و فرهاد و لیلی و مجنون، ولی آوردمش تو فضاهای امروزی. اونا رو هم کلاژ کردم. اینم بگم که چون چیزای عاشقانه بود دیگه گفتم باید حتما اینا پالتمو تیکه تیکه کنم. مثلا یه کار 3 لته‌ای که لیلی و مجنون از هم دور بودن و لت وسطش بالاتر قرار می گرفت و اینا توی هندسه مخفی رأسش می رسید به لت وسطی که خیلی تلخ بود. جوری اینا رو چیده بودن، از نظر چیدمانش کاری کردم که حالا نمیدونم کسی متوجه شد که اون رأس مثلث کجا قرار گرفته، چون بالاترم بود. اون فضای امروزی بالاتر قرار گرفته بود و اون عشقای افسانه پایین تر بودن از کل کار. خیلی بزرگ بود. من توی بی‌ان‌آلا که حالا موقع که اون اوایل شرکت میکردم، نمایشگاه هم خیلی گذاشتم. بیش از 100 تا من نمایشگاه گروهی و انفرادی گذاشتم. انفرادی آخر سریای 11 تایی در الهه گذاشتم. 11 سال پشت سر هم. نمایشگاه گروهی برای مثلا ایدزی و MS و سرطانی و اینا خیلی خیلی شرکت کردم، گذاشتم. تو خارج از ایرانم خودم نرفتم، کار دادم بردن اونجا نمایشگاه گذاشتن و فروشم داشته. بعد ماه مهر آخرین نمایشگاهمو گذاشتم که 3-4 سال پیش بود. یه سری عشقای افسانه‌ای بود، یه سری باربیای ایرانی بودن که یه ذره شوخی کرده بودم از شاگردایی که خیلی فانتزی بودن و همه دماغ عمل کرده. اونا رو کشیدم، با اسطوره ها قاطی کرده بودم. و یه دونه کارم که آخرش سر کار کردم خیلی دوستش داشتم، یه کار بود توی روز کف زمین گذاشتم. هیچ کس هم متوجهش، هم میومدن روش. رو کف زمین گذاشتم که یه روزی که داشتم بارونی بود هوا راه میرفتم، این رنگ اسفالت و آشغالایی که رو زمین افتاده بود باعث شد من یه فکری بکنم در مورد یه تابلویی که یه زن فرشتگونه انگار زیر این آسفالت خوابیده و جایی که پوتین سربازی و ته سیگار و برگ خشکیده و پاکت سیگارم روش افتاده.
کشیدم اینا همه رو. یه دونه کار رو زمین گذاشتم، بقیه هم رو دیوار بود. چند تا چیز بود، یکی پورتره بود که از یک مدلم هم که باز یه ماجرایی داشت که من این کار کردم، یه مرد لخت نیمتنه و مدل خودم بود. این خیلی حالت دلغکا رو داشت با یه چهره خیلی سیاه چرده‌ای، ولی همیشه شعرهای خیلی فکاهی میگفت و ولی حقیقت رو میگفت. من یاد دلغک کینگلی رو افتاده بودم وقتی که اینو میکشیدم و خب یه کارهای دستی هم میکرد و با همون نخهای رنگی و اینا کار میکرد، انگار اینا رو میبافت. موقع صحبت کردنش هم این شعرها رو میگفت. اونو کار کردم با یه ماسک دیو که میگفتم این یه همچین آدمی جز این که یه ماسک دیو به صورتش بزنه و بره تو خیابون راه دیگه ای نداره و اینکه بسیار قلب پاک و رکو. یه دلغک بود دیگه، اسمش هم گفتم دلغک اوریان. و این یه دونه مرد بود و باز زنایی که تو رنجن و من الان بیشتر به متون فلسفی و اینا بیشتر علاقه پیدا کردم. یعنی مثلا حتی فیلمایی که موضوع فلسفی داره، مثلا 21 گرم. من یه فیلم دیدم که اون روح انسانو که از بدنش خارج میشه گفته 21 گرمه. البته از دکترا که پرسیدم گفتن نه هم چیزی وجود نداره، ولی خب من این بیان هنریش برام جالب بود که این 21 گرم گفتم به اندازه یه مرغ مگسخواره. مرغ مگسخوار رفتم تو اینترنت دیدم اینقدره، 21 گرم، یعنی تمام اون عواطف بشری و احساسات تو 21 گرمه. بعد من اینو نقاشی کردم. تو تمام کارام یه دونه مرغ مگسخوار میبینین الان. یعنی رو من تاثیر میذاره اون فیلم، چون خیلی فلسفی بود رو من تاثیر گذاشت. آخرین کارم که یه گرگی رو دوش انسان زیبایی کشیدم، سعی کردم زیبایی شد نشون بدم و اضطرابشو، اضطرابی که از اینکه داره حمل میکنه این وجود حیوانیشو، مجبور این بار رو به خود رو دوشش بکشه. و بعد از این همه پیشرفت تکنولوژی و هنر و همه چیز هنوز داعش هست، هنوز کشتار وجود داره و این واقعا برای من همیشه سوال بوده.